بسم الله الرحمن الرحیم. سلام میکنم به مخاطبان خوبم. امروز در کنار محیا میخوایم ببینیم که قرآن برای موفق شدن چه حرفی داره. آیا میتونیم مدلی رو کشف کنیم که خود خداوند به ما معرفی کرده باشه؟ اگر واقعا یک مدلی رو پیدا کنیم که اطمینان داشته باشیم از جانب خداونده، خوبیش اینه که با اطمینان میتونیم این مدل رو دنبال کنیم و در میانه های راه دچار شک و تردید نمیشیم. خیلی از مدل هایی که الان توسط افراد ارائه میشه، تکنیک هایی که برای موفقیت مطرح میشه، در کنار حالا اشکالات دیگه‌ای که میشه برشون وارد کرد، یه اشکال عمدهشون اینه که بعد از مدتی ممکنه شما دچار تردید بشید و اون حقیقت صبر رو نتونید در موردشون اعمال کنید. یه مدت داغی میرید انجام میدید، بعد حالا بالاخره هر کاری دست یافتن بهش نیاز به صبر و تداوم مسیر داره. خب وقتی که اون رو از جانب افراد معمولی ببینید، بعد این مدت ممکنه دچار تردید بشید، بگید از کجا معلوم که این مدل درست باشه، واقعا منو به هدفم برسونه. در میانهای راه متوقف میشید و میذاریدش کنار. این اتفاقیه که خیلیامون تجربه کردیم توی زندگی. حالا میخوایم ببینیم که خداوند آیا مدلی برای موفق شدن توی دنیا ارائه کرده یا نه. من اون مدل رو از قرآن برداشت کردم با عنوان مدل خانه ها یا بیوت. امروز در کنار محیا میخوایم راجع به این مدل با شما صحبت کنیم. مدل خانه ها میگه که همه ما داخل خانه هایی قرار داریم که شرایط الانمون نتیجه اون خونه است. مثلا کسی که کارمنده و برای خودش کار نمیکنه، کسب و کار شخصی خودش رو نداره، داخل خانه کارمندی و اجیر بودن قرار داره. کسی که سطح درآمدی ماهانش یک عدد مشخصیه، داخل اون خانه قرار داره. کسی که از نظر معنویت یک سطحی رو داره، داخل اون خانه قرار داره. این بر مبنای یک نگاه کلی نسبت به آیات قرآن به دست اومده ها. ببینید خدا جا به جای قرآن رو واژه بیت تاکید کرد. مثلا حضرت نوح موقعی که میخواد انسانهای زمان خودش و بعد از خودش رو مورد دعا قرار بده، میگه رب اغفر لی و لوالدی و لمن دخل بیتی. هر کسی که داخل خانه من شد، اون رو مورد غفران خودت قرار بده. یا همسر فرعون آسیه علیه السلام موقعی که دعا میکنه میگه رب ابن لی عندک بیتا فی الجنه، برای من یه خانه‌ای در نزد خودت بنا کن. یا جای دیگه خداوند کسانی رو که غیر خدا رو ولی خودشون قرار میدن میگه که مثلا العنکبوت اتخذت بیتا. نشون میده که خداوند یک نگاه متفاوتی به واژه بیت داشته. نباید اونو سرسری باش برخورد کرد، فکر کنیم که همینجوری گفته خانه. نه. خب ببینید خداوند به عنوان سرمنشأ همه موهبت ها اونها رو در جایگاه های خودش میباره. چرا؟ چون خداوند عادله، هر چیزی رو سر جای خودش قرار میده. ما اسم اون جایگاه رو قرار میذاریم چی؟ بیت. خب و هر موهبتی رو که بخوایم به دست بیاریم باید بریم داخل خانهش و همخانه بشیم با اهالی که داخل اونجا هستن. کسانی که داخل یک خانه قرار میگیرن بهشون میگیم اهالی خانه. ما اگر یه موهبتی رو بخوایم باید بریم داخل اون خونه و با سایر افرادی که تو اون خونه هستن همخونه بشیم جزو اهالی اون خونه. خب پس من اگر فرض کنید اعتبار اجتماعی بخوام، نباید بدوم دنبال اعتبار، باید برم توی خونش. معنویت میخوام، نباید بدوم دنبال معنویت، باید برم داخل خانه معنویت. ثروت همینطور، آرامش همینطور، پیشرفت شغلی همینطور. هر چیزی رو که بخوام روی کردم رو به جای اینکه نتیجه گرا باشه بخوام اون موهبت رو به دست بیارم، روی کردم رو باید بکنم ظرفیت گرا، وظیفه گرا، روی خودم کار کنم تا همسنخ بشم با اهالی اون خونه و برم داخل اون خونه. محیا لطف کرده یه نقاشی برای مدل کشیده. بار بیا نقاشی تو. حالا
راه داخل شدن ما به خونه ها چیه؟ ببینید این مدلیه که ما باید مفصل توی ویدیوهای مختلف در موردش راجع به ابعاد مختلفی صحبت کنیم مبتنی بر آیات قرآن. خب ولی مختصر اگر بخوام بگم که داخل شدن به خانه به چه روشی انجام میشه طبق نسخه خداوند تو آیه 27 سوره نور میگه یا ایها الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا و تسلموا علی اهلها. داخل خانه‌های غیر از خانه خودتون نشید تا اینکه انس بگیرید و بر اهلش سلام کنید. یعنی راه داخل شدن به خانه‌ها یکی انس گرفتنه، یکی سلم و سلام با اهالی اون خونه. لا تدخلوا حتی تستأنسوا و تسلموا علی اهلها. وقتی که شما انس و سلام رو انجام میدید در واقع تبدیل میشید به یکی از اهالی اون خونه و به این ترتیب داخل اون خونه میشین و از مواهبی که خداوند داره اونجا میباره بهره مند میشید. خب مهیا تو راجع به مدل روی نقاشی خودت یه توضیح بده. الان بابا این خونه مقصد باید اینجا باشه، اما شما فرض کنین که این از این خونه داره میره. نه دیگه این خونه مقصده. آره. گفتی اینو بزرگتر کشیدی و داره باران بیشتری هم توش میاد. یا با یه خونه اولیه که این دختر خانم داخلشه. فرض کنید از نظر معنویت، از نظر آرامش، از نظر سطح درآمدی شما تو این خونه هستید که این ابری هم که بالاش کشیده یعنی در واقع ذخایر الهیه که داره میباره به این خونه. وقتی که این دختر خانم میخواد که موهبت‌های بیشتری رو تو بود به دست بیاره باید خونه‌اش رو عوض کنه. درسته مهیا؟ اینجا میبینید که داره بارش بیشتری توی خونه اتفاق میفته و این خونه بزرگتره. آره یعنی آب داره. خب خشک نیست، تر و تمیز، بزرگ و خوب. ببینید خونه یک مفهوم معنوی و ملکوتیه. بله درسته. نشان دهنده جایگاه روح ماست. یعنی روح ما اینقدر بزرگ میشه که شایسته این خونه میشه. منظور ما یه جایگاه فیزیکی که فرض کن الان من توی این خونه توی آدرسم حالا برم یه خونه دیگه که مثلا نماش متفاوت باشه به هیچ عنوان منظورمون این نیست. خب این دختر خانم از اینجا حرکت میکنه پشت به این خونه و رو به این خونه در صراط حرکت میکنه به سمت اون خونه. خیلی از واژگانی که در قرآن شما مشاهده میکنید همه مبتنی بر مفهوم حرکت طراحی شدن. خب مثلا واژه صراط، سبیل، دیگه رفتن. یه جای حضرت ابراهیم میگه انی ذاهب الی ربی سیهدین، من در حال حرکت به سمت خداوند هستم. یا واژه مهاجرت. واژه مهاجرت یعنی شما از من یخرج من بیته مهاجرا الی الله ثم یدرک الموت فقط وقع اجره علی. مهاجرت این که شما از این خونه حرکت میکنی به خونه بعدی این میشه مهاجرت. یعنی یه دختر خانم داره مهاجرت میکنه به سمت این خونه مقصد. آفرین. چرا این کارو میکنه؟ چون که میخواد اخلاقش خوب باشه با همه دوستاش که میخواد بره مدرسه. آره میخواد نتایج بهتری بگیره، مثلا از نظر درسی بهتر بشه، پیشرفته در واقع دوستای بهتری داشته باشه، خوراکیای بهتری بخوره. آره. مثلا آره. از دوستاش اینجوری بیشتر میشن، از اخلاق خوبش خوششون میاد بعدش میرن باش. آفرین. خب من و مهیا امیدوارم که تونسته باشیم مدل بیوت رو به عنوان مدلی که خداوند برای پیشرفت توی قرآن مطرح کرده مقدمتاً به شما معرفی کرده باشیم. با ما همراه باشید تا ابعاد بعدی این مدل رو انشالله ابعاد بیشتر این مدل رو توی ویدیوهای بعدی خدمتتون ارائه بدیم. خیلی ممنونم. خداحافظ شما. خداحافظ.